یکی دیگه از بنی امیه ولید بن عبدالملک. این یه روزی اسم خودشو خلیفه خدا و پیغمبر میگذاشت. نوشتن یه چیزی گفت ولید، یه نفر از اینا که بود اونجا به ولید گفت از خدا بترس، اتق الله. ولید گفت به من میگه اتق الله؟ امر کرد که بذارنش رو زمین، که یک کلمه نصیحت به ولید کرده. ولید از بنی امیه است، بنی مروان که از بنی امیه هستن. امر کرد بذارنش رو زمین، یه عده بیان لگد کوبش کنن تا مرد. که چرا به ولید گفته اتق الله؟ این نباید رسوا بشه تو دنیا، نباید جدا بشه از اسلام، این نباید به دنیا برسه که این خلیفه پیغمبر خدا نیست. یک کاری که مکرر بنی امیه و بنی العباس میکردن این بود، یک کسی اگر اینا هیچ کدوم مجرم که نبودن، اینا مجرمای سیاسی به اصطلاح امروز بودن. یعنی به ولید گفته که اتق الله. اون با معاویه رو قبول نداشته، عمرو بن حمرو. وقتی زنش رو میگیره حبس میکنه، خودشو میکشه. یکی از کارهایی که اینا تو کتابا نوشتن، من باز سفارش میکنم، خصوصا دختر خانم های جوان و نوجوان، خصوصا اون دانشگاهی ها، اونایی که تو حوزه درس خوندن، اونایی که دست به قلم و خوندن دارن، اینا رو جمع کنن یه جا بنویسن، به دنیا برسونن تو این ماهواره ها، تا دنیا بفهمه اینا بنی امیه و بنی العباس اینا ممثل اسلام نیستن، اینا نشون دهنده اسلام نیستن. همینقدر این واجب عینیه.